خوشمزه و لذیذ. کباب سکه برای خوشمزه و لذیذ. بفرمایید. فرمان اسکندر کباب سکه برای خوشمزه و لذیذ.
مردم ناراحت نباشه خب چون نفری هستیم به اون خدایی که اون روزی که نفروشیم آمدر بیاد آقا منه فهمیدی؟ بگاه چی دست نگاه بگاه مردم ناراحت نباشه خب بیا سلام ببر اونجا خانم بیزد جواب چی گوش دمنه بارا؟ نه او را بذار با فریزر دیگه شرگرم رو آقا فرمان بدار جان بلر اول جلو این همیشه داده الان گوش رسید کنه رو جان شد آقا بگه که الان باید دوستم کنی بابا من داشتم مهندس هم